سرم خاک کف پای حسین است، دلم مجنون صحرای حسین است، دلم مجنون صحرای حسین است. قبره فی قلوب من والا، قبره فی قلوب من والا، قبره فی قلوب من والا. بهشت ارزانی خوبان عالم، بهشت ارزانی خوبان عالم، بهشت من تماشای حسین است. بسم الله الرحمن الرحیم. بحثمون در هلال قیام حضرت سید الشهدا سلام الله علیه بود و قبل از بیان هلال لازم به بیان مقدمه ای بود که بیان اجمالی از وضعیت تاریخ اسلام که گفتیم حرکت دشمنان دین، دشمنان امیر المؤمنین سلام الله علیه و منافقان که اینها مادام در پی فرصت بودند که اون امام علیه السلام بر مسند ننشیند، که در این باب احادیث جعل کردند، جنایت ها کردند، فساد ها کردند در امت، که تمام اینها مفصل در تاریخ است. اون چنان علیه امیر المؤمنین سلام الله علیه کار میشد، خصوصا در زمان معاویه. مرحوم محدث قومی رحمت الله علیه می نویسند در اون زمان چنان کار بر شیعیان علی علیه السلام تنگ شد که اگر شیعه می خواست با رفیقی موافق، یعنی با یه دوستی با هم مذهبش سخن بگه، او رو به سراش می برد، می برد تو اتاق مخصوص خودش و در اتاق رو بر روی خادم و مملوک خودش می بست و بعد قسمهای بسیار سختی به او می داد. از او قسم میگرفت که قسم بخوره این راز رو جای فاش نکنه. بعدن باز با تمام وحشت و ترس حدیثی یا سخنی رو نقل میکرد. این وضعیتی بود که دشمنان امیرالمؤمنین که در واقع دشمنان اسلام و دشمنان خدا و دشمنان قرآن بودند، چون آقا ابوالحسن سلام الله علیه جز امر الهی، جز عمل به فرامین واقعی قرآن کار دیگه ای نمی کردن، و این تنها مانعی بود برای کسانی که در پی قدرت بودند، در پی سلطنت و حکومت بودند. خیلی برای اونها سخت بود. لذا اگر می دیدن امام علیه السلام بخواد بر مسند بشینه و قدرت پیدا کنه، دیگه جای هوسرانان و طاغوتان ابدا نخواهد بود و امام علیه السلام با احدی تعارف نداره. لذا می‌بینیم عداوت و دشمنی در یک حد بسیار بالایی است. یا حسین آرزوم به وقت مرگ جای کفن به دار من، پیراهن عزای تو برام بشه مثل کفن، روی سنگ قبر من نوشته شه به خطش، این حسینی بوده و اسیر بانوی دمشق. یا حسین روحی فداک، یا حسین روحی. همچنین احادیث دروغ و جعلی وضع کردن و اون حضرت و اهل بیتشون رو مورد بهتان و تهمت فراوان قرار دادن.
همچنین مردم رو به تعلیم اون احادیث دروغ تشویق کردند که متاسفانه الان هم داریم باز در کتب غیر شیعی که احادیث جعلی فراوانه که اینا مخالفت قطعیه داره با آیات الهی و قرآن مجید. اینها از همون زمان شروع شد و در هدف همون دشمنان دین برای گول زدن مردم، چون تمام مردم که این امکان برای اونها نیست که بخوان تحقیق کنن در حدیث، در رجال حدیث، ناقلین حدیث کسانی هستن آیا موافق با کتابه آیا مخالف با کتابه. لذا عموماً به این عنوان که خوب حدیث پیامبر است باید احترام کرد، باید به او عمل کرد، اونها هم از این جهت سوء استفاده میکردن و احادیث جعل میکردن و تشویق میکردن مردم رو که این احادیث رو بیاموزن و به دیگران هم یاد بدن، تا جایی که نوشتن در تاریخ حق بر لباس باطل و باطل بر لباس حق در آمد. و بعد از شهادت آقا امام حسن علیه السلام این فتنه شدیدتر شد و شیعیان امیر المؤمنین سلام الله علیه در نقطه ای از روی زمین ایمن نبودند. این چه اسلامی بود که اونها مطرح کرده بودند؟ در زمان پیامبر خدا کفار ایمنی داشتند، اما در زمان اینهایی که به اسم اسلام، به اسم قرآن بر مسند مسلمین جای گرفته بودند، مسلمانان واقعی، شیعیان امیر المؤمنین سلام الله علیه، اینها ایمنی نداشتند. چرا؟ لذا در اطراف زمین پراکنده می شدن دوستان و محبان امیر المؤمنین سلام الله علیه، و داره اگر کسی رو یهودی و نصرانی می گفتن بهتر بود که او رو شیعه علی بگوین. این یک وضعیتی بود که دشمنان درست کرده بودن در ضدیت و مخالفت با امیر المؤمنین علیه السلام و اهل بیت پاک پیامبر، که اینها از قرآن جدا نبودند و بدون اینها رسیدن به اون مفاهیم و اون احکام واقعی قرآن ابدا میسور نیست. و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.